با یه پرش یهویی روی لبه میز نشستم و یه دونه سیب از تو سبد برداشته و گاز زدم. زهرا وقتی میرفت نگفت کی برمیگرده. پشتش به من بود و حسابی سرگرم سرخ کردن ماهی توی تابه بود. نه، ولی پریچهر گفت به محض تموم شدن تعطیلات دوتایی برگردن. با شنیدن لفظ دوتایی نفسمو با حرص دادم بیرون. به نظرت اگه بچه‌ها رو بیارم پریچهر چی کار میکنه؟ بیرونشون میکنه؟ الان که دیگه من هستم. آخه دردش چیه؟ زیر چشمی و چپ چپ نگام کرد. اگه پا روی دمش نمیذاشتی همه چی حل میشد. میدونستم منظورش چیه. از بعد از ماجرای دعوای اون روز حمید حسابی نگران و عصبی بود و یه بندخور میزد که آخرش خودمو بدبخت میکنه. و من چه میدونستم که حمیده داره درست میگه. مظلوم و مغموم سیب نصفه رو روی زمین گذاشتم و پریدم پایین و رفتم کنارش. حمیده بانو، یعنی میخوای بگی تو اگه جای من بودی میذاشتی پریچهر هر کاری دلش میخواد بکنه؟ آخه جز اسم فرزاد و ننم چی واسم مونده؟ دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی داستانهای جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید که اون میخواد همینم ازم بگیره. با هرس کفگیرش و لب تابه کوبید. خودتو به خریت نزن شربت. میدونم که خوب میدونی درد پریچهر چیه و الکی خودتو زدی به اون راه. گیج و گنگ نگاش کردم. نه به خدا، اگه ذره‌ای بفهممش. با هرس زد تو چشمام. اون از اون عشقی که حتی منم تو چشمای تو و بهمن میبینم وحشت کرده. واسه همینم میخواد با گرفتن سجل به اسم بهمن راهو واسهتون ببنده. میفهمی دختر؟ شاید همون حرف حمیده بود که کل مسیر زندگی منو عوض کرد. شاید اگه اون روز اون به هم اطمینان نداده بود که بهمنم حسی به من داره، هیچ وقت هم به اون کارا نمیدادم. در حالی که سعی داشتم ذوق توی دلمو مخفی کنم، من کردم. تو هم این اون دیوونه شدی حمیده بانو. بهمن منو عین دخترش میدونه. به خودش اینو بهم گفت. وقتی نگاه عاقلانه در صفیحانش رو به خودم دیدم، آب دهنمو قورت دادم. اصلا من و نصیر داریم واسه آینده‌مون برنامه می‌ریزیم. قصد داریم بعد از عقد بریم پاریس. سر تکون داد و دوباره مشغول کار شد. مطمئنم پریچهر هم به امید همین نصیر تا الان نگهت داشته، وگرنه دوباره تاریخ تکرار می‌شد و من شاهد بیرون شدن دختر گلاب از این عمارت می‌شدم. دیگه نمی‌شیدم حمیده چی غرغر می‌کنه. تمام حواسم پی چشمای بهمن بود که به گفته ی حمیده عشق به من ازش می‌بارید. انگار رو پابند نبودم و لبخند از رو لبم نمی‌رفت. حواست کجاست بچه؟ میگم سبد بزرگه رو بده، برنجم وا رفت. ای خدا، ببین ساعت 7 شد، نه غذام آماده است نه میز پذیرایی. ای داد بیداد، شیرینی هم تموم شده. حالا چی کار کنم؟ ای خدا بگم چی کارت کنه نصرت. ببین چه جوری لنگ در هوا موندیم بدون این مرد. خدا کنه زودتر امشبم بگذره و اینا برگردن که من بیچاره از کت و کول افتادم. خوب یادمه 12 فروردین ماه بود و پریچهر از صبح حمیده خبر داده بود که واسه شام مهمون ویژه و مهمی داره. سبدو دادم دستش و گفتم حمیده بانو، میخوای من کلوچه بپزم؟ خوب بلدم و به خدا راست میگم. فکر کنم تمام وسیله هاشم داشته باشیم. اینو گفتم و بدون اینکه منتظر جوابش باشم دویدم سمت گنجه گوشه مطبخ و درشو باز کردم و یک کاسه آرد در آوردم. تنها کاری که توی این دنیا بلد بودم بدون عیب و نقص انجامش بدم همین شیرینی و کلوچه پزی بود که از یکی از همسایه‌های قدیمیمون یاد گرفته بودم. همون جور که آرد توی کاسه علک می‌کردم زیر چشمی نگاش کردم. چیه حمیده بانو؟ چرا چپ چپ نگام می‌کنی؟ نگاهش چپ چپ که نه، بیشتر خیره بود، ولی من دلم می‌خواست سر به سرش بذارم. مطمئن باش خرابکاری نمی‌کنم. قول میدم نه تنها مهمونای پریچهر که حتی خودش هم انگشتاشو با کلوچه‌های دستپخت من بخوره. لبخند مظلومی زد و نگاه ازم دزدید. تو خیلی حیفی شربت. عین همیشه دلم میخواد بردارم ببرمت یه گوشه ای از دنیا که دست کسی بهت نرسه. تو حیفی واسه موندن تو این عمارت. حالم بعد از شنیدن اون حرفش اونقدر خوش بود که حتی نمیفهمیدم داره چی میگه و به معنی حرفاش توجهی نمیکردم. با ذوق و سرخوشی خمیر کلوچه رو ورس میدادم و زیر لب آواز میخوندم. بوی ماهی سرخ شده کل مطبخو برداشته بود و من سعی داشتم با وسواسی خاص گردو و شکر تفت داده شده رو لای خمیر بذارم و پهنش کنم که صدای پایی لرزه به قلبم انداخت. بهمن بود. من حتی اون عطر تلخ و گرمش رو از میون اون همه بوی ماهی و غذا هم میتونستم تشخیص بدم. به به حمیده بانو، چه کردی؟ چه خبره؟ جشن امشب؟ نکنه تولد شربت امشبه و نگاهشو چرخون سمت من و با دیدن سر و صورت غرق آردم لبخند با نمکی زد. اوه اوه،
خدا رو شکر که پریشر از این قسمت عمارت متنفره، وگرنه با دیدن تو توی این وضع خدا میدونه چی کار میکرد. تمام حواسم به چشماش بود. ارش چجوری از چشم آدم میباره. کاش بلد بودم و میفهمیدم حمیده بانو چی میگه. بهمن خان، شما برو لباس عوض کن، امشب خانم مهمون داره. شربت داره کلوچه درست میکنه. گرچه بعید میدونم چیز خوبی ازش در بیاد، ولی همین که این بچه رو یه جا بند کرده خوبه. هنوز حواسم به چشماش بود که حمید سوغلمه نثار پهلوم کرد. پاشو دیگه، مگه نگفتی ساجو داغ کنه؟ پاشو آماده است. خجالت کشیدم و از میز پریدم پایین و سعی کردم خودم رو جمع و جور کنم. به خود کل محل از کلوچه‌های من تعریف میکردن. اصلا بعد از مرگ ننه گلابم با همینا خرجم و در می آوردم. قباد گدا که با دیدن صورت در همه بهمن باقی حرفمو خوردم. میفهمیدم از چی قصه میخوره و من ناخواسته حرفی زده بودم که اون دوباره یاد گذشته و زندگی تلخم بیفته. بهمن خان، شما برو تا خانم نفهمیده اینجایی. این حرفا حمیده در حالی میزد که داشت منو هل میداد سمت ساج و رسما سعی داشت بهمنو از مطبخ بیرون کنه. اما بهمن بی ذره اعتنا به حرفش راه افتاد سمت میز و یکی از کلوچه‌های گرد شده ی روی سینی رو برداشت و عمیق بو کشید. چه عطری! اما من هیچ بویی جز بوی گرم عطر خودش نمیفهمیدم. حمیده عصبی و دستپاچه بود و من خیال میکردم تموم دردش نگرانی واسه شام اون شبه و سر رسیدن پریچهره و دیدن من و بهمن توی مطبخ. اما خبر نداشتم حمیده چیزی رو میبینه، اما من سالها بعد تا از زبون خودش نشنیدم متوجهش نشدم. تمام مدتی که خمیرای گرد شده یک کلوچه هام رو توی ساج میذاشتم بهمن زور زده بود بهم و همین باعث میشد کمی هول بشم و رفتارم ناشیانه به نظر بیاد و حمیده به جونم غر بزنه. اما هنوز 5 دقیقه نگذشته بود که بوی خوش کلوچه ها کل مطبخ و حیاط پشت عمارت رو برداشت. بهمن عین بچه‌ها جلوی ساج وایساده بود و دستش رو روی شکمش میکشید. وای خدا، کی آماده میشه؟ دهنم آب افتاد. با اینکه بوی اون کلوچه های کوفتی من رو یاد خونه قبادگدا و روزگار بی مادری مینداخت، ولی ذوق بهمن چیزی نبود که بذاره کامم سهر بشه. حمیده این فرفره دور مطبخ میچرخید و لحظه تنهامون نمیذاشت. بهمن عین بچه‌ها دور ساج میچرخید و هر از گاهی سرخم میکرد و کلوچه ها رو میپایید و من، امان از من که تمام حواسم پی چشمای سیاه لعنتی اون مرد بود. امان از دهن حمیده که بی موقع باز شده بود و حسابی هواییم کرده بود. بهمن چرا از مطبخ نمیرفت؟ من چرا اونقدر هول بودم واسه آماده شدن کلوچه ها؟ چند تا آیت الکرسی خوندم تا کلوچه ها عین همیشه خوب در اومده باشه. چند بار مردم و زنده شدم تا بهمن اولین کلوچه رو از دستم قاپید و همونجور داغ داغ گاز بزرگی بهش زد و چشماشو بست. وای حمیده بانو، ببین چی پخته. آه خدا، مزه اون کلوچه هایی رو میده که وقتی میرفتیم لاهیجان خاله ناز خاتون جلوی چشممون میپخت. با ولی این حرفو زد و یک کلوچه دیگه برداشت و گرفت جلوی دهن حمیده بانو. امتحان کن، ببین مزه همونا رو میده که هر بار واسه تو و مامان میآوردم. حمیده با اخمایی در هم دستشو پس زد و غرید. بهمن خان، بردار برو تا پریچهر نیومده. با تشر حمیده من دست و پامو جمع کردم و سینی کلوچه ها رو از زیر دست بهمن کشیدم و آروم خجالت زده لب زدم. برو دیگه، باید لباس عوض کنی، حتما پریچهر منتظرته. اما بهمن بی خیال با دهن پر لم داده بود به میز و همچنان کلوچه‌ای توی دستش رو مزه میکرد. حالا کی هست مهمون پریچهر خانم که این همه واسش بریز به پاش کردین؟ حمیده بازوشو گرفت و کشون سمت حیاط. برو حاضر شو پسر، برو شرطو از سر من و این بچه کم کن. بعد از کلی کلکل بین بهمن و حمیده آخر سر بهمن رضا داد برفتن و من الکی سرمو گرم کردم به چیدن کلوچه ها توی ظرف. نمیخواد اینا رو بیاری. بوق کرده و پکر نگاش کردم که با عقب کلوچه های خوش رنگم چشخوره میرفت. چرا حمیده بانو؟ این همه زحمت کشیدم. عصبی رو ترش کرد. چرا؟ چون دلم نمیخواد یه بامبول جدید درست بشه. ندیدی بهمن چه مسخره بازی رو انداخته بود؟ مرد گنده پاک عقلش رو از دست داده. اگه همین رفتار رو جلوی چشم پریچهرم انجام بده، زنک همین امشب جلو پلاس جفتمون رو جمع میکنه و پرتمون میکنه بیرون از عمارت. هاج و واج نگاش میکردم که ظرف کلوچه رو برداشت و توی گنجه قایم کرد. بغضم گرفت. چیزی نگفتم و به حالت قهر از مطبخ زدم بیرون و صداشو پشت سرم شنیدم. به جای دهن کج کردم برو لباس عوض کن که شدی عین دد مطبخیا. زود باش تا مهمونا نیومدن. جوابشو ندادم و دویدم سمت اتاقم. تمام صورت و موهام غرق آرد شده بود و دستام پر از خمیر بود. هلهلکی دوش گرفتم و لباس پوشیدم. بعد از یه دوش آب گرم و بگو مگو با خودم کمی از حرصم کم شده بود.
و حالا میتونستم خودمو با این حرف قانع کنم که همین که بهمن از کلوچه ها خورد واسم بسه. اصلا پریچه رو مهمونش کوفت بخورن. حاضری؟ بیا مهمون خانم اومده. جلوی آینه وایستاده بودم و سعی داشتم موهامو برخلاف همیشه محکم بالا سرم ببندم که موفق نمی‌شدم. حمید پوفی کرد و اومد کمکم. کاش امشب زودتر تموم بشه. احساس میکنم یه خاور آجر خالی کردم. خستگی از سر و صورتش میبارید. حمید بانو نه خدمتکار بود نه آشپز. این زن از وقتی دست چپ و راستش رو شناخته بود به عنوان ندیمه بر دست زنای اسیرزاده وایستاده بود و حالا کار کردن به جای زهرا و نصرت حسابی دمار از روزگارش در آورده بود. گفتی مهمونا اومدن؟ بگو مهمون. یه مرد جا افتاده عصا قورت داده است که وقتی بهمن چشمش بهش افتاد حسابی رو ترش کرد. خدا امشبو به خیر بگذرونه. نمیدونم چرا هول برم داشت. نمیشناختیش؟ نه، از فامیل آشنا نبود. معلومه واسه کار اومده. چون پریچهرم زیادی رسمی حرف میزد باهاش. خوبه دیگه، آماده ای؟ بیا بریم تا صداش در نیومده. اینو گفت و گل سرمو محکم کرد و دستمو گرفت و کشون سمت در. یه پیراهن کوتاه عروسکی پوشیده بودم. از اونا که حسابی باب میل پریچهره. از اونا که از من شربت یه دختر اسیرزاده میسازه. به روی خودم نمی آوردم. ولی با این کارم سعی داشتم دل پریچهر رو به دست بیارم. هر چقدرم که میخواستم انکار کنم نمیشد و انگار اون خونه به جوش اومده یه توی رگام نمیذاش بیشتر از این باهاش قهر باشم. پام که به اتاق نشیمن رسید، از دیدن جذبه یه مرد مسنی که حمیده گفته بود تنم مرمور شد. یه مرد تقریبا 50 ساله که تمام موهاش سفید و یه دست بود و به زور روغن و شونه کلش رو به یه ور هدایت کرده بود. جناب بصیرت، این شربت خانم برادر صدمه. کمتر از یه هفته دیگه 18 سالش تموم میشه. من دلم میخواد هم سجلش به اسم خودم بشه، هم اسمش چیزی بشه که وقتی صداش میزنم آرم نیاد. همونجا جلوی در خشکم زد. نظر خودش چیه؟ نگاه چرخوندم دور اتاق تا بهمنو پیدا کنم، ولی نبود. رو حرف من حرف نمیزنه. با حرفم موافقه. بیا اینجا دختر. بیا بشین ببینم حرف خودت چیه. میدونی که اگه خودش موافقت کنه کار راحت‌تر پیش میره. صدای تپیدن قلبمو حتی بیشتر از صدای اون مرد میشنیدم. انگار بره‌ای بودم که پا به سلاخ خونه گذاشته بودم و ترس از سلاخی شدن جفت پاهامو از قلم انداخته بود. نشنیدی آقا چی گفت؟ بیا اینجا شربت. جناب بصیرت یکی از کارکشه ترین وکیلای ایرانه. میگه با 2 تا بشکن میتونه کارمون رو راه بندازه. سرم سوت میکشید. بهمن کجا بود؟ چرا توی این وصیت تنهام گذاشته بود؟ مگه اون نمیدونست من توان مقابله کردن با پریچه رو؟ اونم یه تنه ندارم. بیا دیگه. چرا لفتش میدی؟ ناچار قدم برداشتم سمتشون و سعی کردم حرفامو توی سرم پشت سر هم بچینم. به قول بهمن نباید خودم و زندگیمو فدای کسی میکردم. زهرا و نصرت بیگناه بودن درست، ولی خودشون باید به فکری به حال خودشون میکردن، نه من. دختر جون، تو خوش اقبال ترین دختری هستی که من تو کل زندگیم دیدم. وارث خاندان زن بودن یه طرف، تنها وارث بودن یه طرف دیگه. میفهمی چه موهبتی نصیبت شده؟ آروم و با ترس لب زدم. اما من دلم میخواد یه سجل داشته باشم به اسم پدر و مادر واقعی، یعنی فرزاد و گلاب. وکیل که انگار آمادگی کامل و واسه شنیدن این حرفای من داشت، با طعنه سر تکون داد و نگاه معنیداری به پریچهر انداخت. بفرمایید خانم زند. اینم از موافقت خودش. پریچهر برخلاف تصورم نه اخم کرد و نه از گوره در رفت و خیلی تصنعی خندید. خب حق داره، ولی درست همون لحظه در اتاق باز شد و بهمن با صورتی برافروخته و پریشون وارد شد. تو اینجا چی کار میکنی؟ مگه به حمیده نگفتم نذاره بیای؟ گیج و گنگ نگاش میکردم و نمیفهمیدم چی میگه که صدای پریچهر توی گوشم پیچید. خودت اینجا چی کار میکنی؟ گفتم که مهمونی امشب هیچ دخلی به تو نداره. این ماجرا بین من و شربته. بهمن حرص قدم برداشت سمتش و دندون روی هم سابید. به من ربط نداره. مگه قرار نیست اسم من احمقم بذارن تو سجل این بچه؟ پس من یه سر این قضیه‌مو ناراضی. بصیرت که سهله. نخست وزیرم بیاری نمیتونه خلاف خواسته من کاری بکنه. من واسه این بچه سجل میگیرم، ولی به اسم فرزاد و زنش. من و تو هم میشیم عمه و شوهر عمه شربت. فهمیدی؟ بازوی نحیف و سفید پریچهر رو چنگ زده بود و فشار میداد. پریچهر قهقهه چندشی زد و دستشو با حرص بست کشید. چه بعدش تو هم بشی یه فرزاد دیگه و دل بدی به دل دختر اون زنک پاپتی و هر غلطی دلت خواست بکنی؟ البته اگه تو الان نکرده باشی.
اونقدر ترسیده بودم که چند دقیقه طول کشید تا بفهمم منظور پریچهر چی بود و چی گفت. پس حمید حق داشت. اون بهتر از من پریچهر و بهمن رو میشناخت. اون خوب میدونست درد پریچهر ترس از تکرار شدن گذشته‌ای بود که داشت دوباره تکرار میشد. دریوری نگو پریچهر. این حرفا زایده ذهن مریض توئه. تویی که عین مادرت فقط خودتو میبینی. شربت عین بچه منه. بچه فرزاده. میفهمی چی میگم؟ من اقدام کردم واسه سجل. تو فقط سجل فرزادو بهم بده تا برم سراغ باقی کاراش. داشتم به این فکر میکردم که اگه بهمن نبود چه بلایی سرم میومد. اما درست همون لحظه با صدای نخراشیده و پر از حرص پریچهر یادم افتاد که اگه بهمن نبود شاید هیچ کدوم از این مشکلات هم نبود. سوزوندمش. فرزاد سجلی نداره. تنها سجل این دختر منم. من اگه نخوامش میتونم همین امشب از عمارت پرتش کنم بیرون و منکر خونه توی رگش بشم. میدونی که میتونم بهمن. پس پا روی دم من نذار. بهمن جوری مات و مبهوت نگاش میکرد که انگار باورش نمیشد پریچهر بتونه تا این حد خودخواه و منفور باشه. پریچهر داری تون میری. آره چون میشناسمت. اگه نذاری جناب بصیرت کارشو بکنه کاری که گفتمو میکنم. من این دختر رو در حالی میخوام که مال خودم باشه، نه بلای جونم. میفهمی؟ اگه راستی بیرونم میکرد چی؟ اگه راست میگفت و سجل فرزادو سوزونده بود چی؟ کجا میرفتم بعد از این همه بدبختی؟ آروم لب زدم. من راضیم. نگاه بهمن عین رعد سنگینی روی تنم نشست. مهم خودمم که میدونم جز ننم و فرزاد پدر و مادری ندارم. دیگه چه فرقی میکنه سجل من به اسم قباد گدا باشه یا پریچهر؟ این حرفو زدم و بدون توجه به حرفای بهمن از اتاق زدم بیرون و دویدم سمت پله ها. جلوی در اتاقم حمید چشم انتظار وایساده بود. انگار که مطمئن بودم شب ختم به خیر نمیشه. با هرس پریدم توی اتاق و در رو محکم به هم کوبیدم و توی چشم به هم زدن کلیدو توی قفل چرخوندم. شربت چی کار میکنی؟ باز کنین در 20 صاحبو. عصبی غریدم. دست از سرم بردارید. همون کاری رو کردم که همتون میخواستید. یه سجل به اسم خانم عمارت. دیگه صدایی ازش نیومد و من حتی از پشت درم میتونستم لبخند روی لبش رو حس کنم. کمی بعد از پناه بردنم به اتاق انگار وکیل بصیرت رفت. اونم بدون شام خوردن. به محض رفتنش صدای بگو مگوی پریچهر رو بهمن بلند شد. با حرص دست روی گوشام گذاشتم تا نشنوم چی میگن. اون وسط یکی با مشت افتاده بود به جون در اتاقم. شربت تو مجبور نیستی کاری بکنی. من نمیذارم. صدای بهمن بود و پشت بندش صدای دریوری گفتن پریچهر. داد زدم. خودم خواستم. من راضیم. با همین دوتا جمله کوتاه اومد. شاید خیال میکرد جلوی چشم پریچهر سکه یه پولش کردم. 3 روز تموم خودمو توی اتاق حبس کردم و حتی در واسه حمیده‌ای که سینی غذا واسم میآوردم باز نکردم. انگار با خودم و زندگیم سر جنگ داشتم. 2 روز از تموم شدن تعطیلات گذشته بود و هنوز خبری از نصرت و زهرا نشده بود. دلم شور میزد. انگار به دلم افتاده بود که اتفاقای شومی تو راهه. حمید دلنگران بود و من عصبانیت پریچهر رو حتی از پشت در بسته‌ام حس می‌کردم. روز 3 طاقتم تاق شد و در اتاقو به روش باز کردم. و قبل از اینکه شروع کنه به غرغر کردن دهنم باز کردم. چرا نصرت و زهرا نیومدن؟ نکنه بلایی سرشون اومده باشه. عصبیشون انداخت بالا و سینی غذا رو روی تختم گذاشت. چه میدونم؟ پریچهر خیلی عصبیه. غلط نکنم بهمن خان یه کارایی کرده. اینو از غرغرای زیر لبی پریچهر فهمیدم. بشین غذاتو بخور که 3 روز هیچی نخوردی. کلافه دستشو کشیدم و مانع از رفتنش شدم. کجا میری حمیده؟ صبر کن ببینم یعنی چی؟ بهمن چه کارایی کرده؟ آروم و مردد کنار گوشم پیش زد. فکر کنم بهمن بهشون گفته دیگه بر نگردن. از من نشنیده بگیر. ولی اگه اینجوری باشه که من فکر میکنم من و تو هم باید ساک سفر ببندیم. خدا خودش بهمون رحم کنه. من که سنی ازم گذشته. ولی تو میخوای چی کار کنی؟ جای این که با حرفای حمیده ته دلم خالی بشه لبخند رو لبم نشست. یعنی میخوای بگی بهمن گفته بمونم پیش بچه هاشون؟ چند لحظه ای مات و مبهوت به لبخند روی لبم نگاه کرد و بعد اون قروچه‌ای از روی هرس کرد. تو رو خدا ببین دارم با کدوم کله خرابی درد و دل میکنم. تو هم دختر همون فرزادی دیگه. همون قد کله خراب و بی منطق. همش با پای دلت جفا به پرته چاه. لبخندم بیشتر عمق گرفت. از اینکه منو شبیه فرزاد میدید خوشم اومده بود. الان کجاست؟ بهمنو میگم. باید ببینمش. سر قبر من بی پدر. چه میدونم کجاست؟ تو حیاته داره به گلاب میده. تو این عمارت دیگه هیچی جای خودش نیست. بی توجه به غرغره حمید بانو 2 تا پا داشتم 2 تا پای دیگه هم قرض کردم.
و از پله‌ها دویدم پایین. انگار تو سر و مغز و دلم عروسی بود. به حیاط که رسیدم نفس عمیقی کشیدم. بوی خاک نم خورده همه جا رو برداشته بود. چی میشد اگه همه چی اونجوری میشد که باید؟ از صدای قدمای من دست از آواز خوندن کشید و من لعنت فرستادم به خودم که چرا کمی دندون رو جیگر نذاشتم. و همونجا بالای پله‌ها گوش نسپردم به صداش. بالاخره رخ نشون دادی مهتاب خانم. صداش زنگ داشت، رنگ خوشحالی، و من اینو خوب میفهمیدم. شنیدم به زهرا و نصرت گفتی دیگه بر نگردن. شلنگ توی دستشو پرت کرد توی باغچه و نم دستشو با شلوار گرم کنش گرفت. تازه اون لحظه متوجه سر و وضعش شدم. دقیقاً عین اون روزی لباس پوشیده بود که با حمیده رفتیم دفتر دنبالش. یه شلوار گرم کنه کهنه که سر زانوهاش قد دو خربزه ور قلمبیده بود و یه بلوز رنگ رو رفته. نگاه خیره و مبهوتم و که دید با خنده به لباسم اشاره کرد. انگار تو هم ناخودآگاه انقلاب کردی. گیج به اشاره دستش نگاه کردم. تیشرت شلواری که تنم بود چیزی بود که پریچر اکیداً ممنوع کرده بود جایی جز اتاقم اون هم به وقت تنهایی تنم کنم. انقلاب. من اونقدر هول شدم که یادم رفت لباس عوض کنم. همین. ولی عمرن دلم نمیخواد پا روی دم پریچر بذارم. چند قدم فاصله بینمونو پر کرد و خیره شد به صورتم. اما من حاضرم جونمم بدم تا تو جوری زندگی کنی که دلت میخواد. شربت. من دوست ندارم تو عروسک خیمه شبازی تو دستای این و اون باشی. حاضرم همه چیزو به جون بخرم ولی تو اونی نشی که اون میخواد. ببین حتی لباس توی تنمونم اون انتخاب میکنه. خفت تا کی؟ بس نیست. تو نگاهش چیزی بود که به وحشتم مینداخت. یه جور اعلام جنگ با پریچر. با ترس آب دهنمو قورت دادم. اما من راضیم. سرشو نزدیک گوشم کرد. اما تو به من قول دادی شربت. قول دادی واسه خاطر هیچ کسی و هیچ چیزی از زندگیت نزنی. بغض گلومو گرفت. بهمن منو خوب شناخته بود و میدونست اون مدل زندگی چیزی نبود که رضای دلم باشه. اما من میترسم. دستمو تو دستش گرفت و فشار داد. نترس، من پیشتم. همه جوره. عین کوه. دارم کارای سجل تو راسوریس میکنم. فقط بگو ببینم سجل مادرت کجاست؟ دست خودت یا قبادگدا؟ اون سجلی که اسم فرزاد توشه. ناامید و گیج سر تکون دادم. من اصلا همچی چیزی تا الان ندیدم. مگه ننم سجلی داشته که اسم فرزاد توش باشه؟ شک نکن. اونا رسما و قانونا زن و شوهر بودن. حتی یادم فرزاد داشت کاراشو میکرد واسه تو هم سجل بگیره که یه سفر کاری واسش پیش اومد و نشد. باید سجل مادرتو پیدا کنم. باید برم پی قبادگدا. ناامید و خجالت زده سر به زیر انداختم. اما تو که میدونی اون چقدر دندون گرد و تمکاره. اگرم دستش باشه تا گوشتو نبره بی خیال نمیشه. غمت نباشه بچه. کل دارو ندارم فدای یه لبخندت. بی هوا تنم گر گرفت. وقتی نگاش کردم حس کردم اونم متوجه داغی تنم شده و داره به هم میخنده. آخ شربت بی جنبه که جنبه شنیدن یه حرف معمولی هم نداری. راستی اسم و رسم اون هم بندیت هم دادم به رفیقم تا آمارشو در بیاره و بریم دنبال دختراش. شاید بتونیم پیداشون کنیم. تو که نمیتونی بری ملاقاتش. لااقل اونا برندیدنش. دیگه دلم تاب نیورد. و قطره اشکی سرید روی گونم. واقعا این کارو کردی؟ گفتم که واسه خندیدن ترکاری میکنم. البته این اشک سر ذوقت ارزشش بیشتره. اون گوشه ی حیاط عمارت. زیر درخت انگور. وقتی بوی خاک نم خورده توی مشامم پیچیده بود و روبروی بهمن وایساده بودم. اونم بهمنی که گرم کنه کهنه و بلوز ساده تنش بود و منی که شده بودم همون شربت قدیمی خودم. تمام آرزوی من بود. دلم میخواست اون قسمت زندگیمو از چرخ زمونه ببرم و جدا کنم از تقدیر تلخم و عینی قاب عکس کوچیک کنج دلم میخ کنم به دیوار. ولی پریچر حتی اون چند لحظه خوشی رو هم از سر من زیادی میدید. گفته بودم توی عمارت من کسی حق نداره این گداساده ها به چرخه. عین همیشه مرتب و شکیل لباس پوشیده بود و با صندلای رو فرشی نگیندارش روی سنگ فرشای حیاط راه میرفت. وحشت زده نگاش کردم و در کمال تعجب دیدم که روی صحبتش با بهمنه، نه من. گفته بودم پا توی کفش من نکن بهمن، که با وجود تمام عشقی که بهت دارم کاری میکنم که با مغز بخوری زمین. بهمن لاقیدانه خندید. به والله من پام توی دمپایی خودم پریچر خانم. پریچر عصبی تک کاغذی که توی دستش بود و تخت سینه بهمن کوبید و داد زد. با چه جرأتی نوکر خونگی منو مرخص میکنی؟ کی بهت اجازه داده؟ چی تو خودت دیدی که پاتو اینقدر از گلیمه دراستر کردی؟ اگه تا فردا برگردونیشون که هیچ، اما اگه کاری که گفتمو نکردی کلامون میره تو هم بهمن خان. اینو گفت و پا کوبید روی زمین و برگشت سمت عمارت. قلبم از شدت ترس و اضطراب کم مونده بود از تو سینم بیرون بزنه.
بهمن اما عین همیشه آروم و بی‌ذره اضطراب با خنده نگاه میکرد. نگاه به اولدورمش نکن. اون بی خود عادت کرده به اینکه همش حرف خودش باشه. یکم که بگذره یادش میره که تو قرار نیست این من بازیچه دستش باشی. اما اگه عصبی بشه و بیرونم کنه چی؟ لبخند دلسوزانه‌ای زد و شونه‌هامو تو چنگش گرفت. شربت، این عمارت با تموم اموالش مال توئه. ارث پدرته. پریچر چطور میتونه تو رو بیرون کنه؟ اون اصلا دلش نمیاد این کارو بکنه. این همه خون و دل خورد تا تو رو برگردونه. حالا خیال میکنی اینقدر راحت ازت دست میکشه؟ اما بهمن خیلی ساده بود. حتی از منم ساده تر. اونقدر ساده که خیال میکرد پریچر هیچ جور حاضر نیست از من دست بکشه. پریچری که واسه رسیدن به خواسته های خودش بدترین بلاها رو سر من آورده، اگه میفهمید من عاشق شوهرش شدم، قطع به یقین خونمو میریخت. یه هفته از اتمام تعطیلات نوروزی میگذشت. اما نه خبری از نصیر داشتم و نه نشونی از نصرت و زهرا به دستمون رسیده بود. اوضاع جوری قمر در عقرب شده بود که حتی وعده‌های غذاییمون رو هم کنار هم تو اتاق غذاخوری نمیخوردیم. سعی می‌کردم از بهمن فاصله بگیرم. یعنی این تنها هشدار حمیده بود که هر چند دقیقه یه بار دم گوشم تکرار میشد. پریچر عین دیوونه‌ها شده بود و به محض اینکه پای بهمن به خونه میرسید، شروع می‌کرد به جار و جنجال راه انداختن. و شاید به خاطر همین بود که بهمن کمتر میومد خونه و من کمتر میدیدمش. توی همین شلوغی‌ها و بحبوحه 18 ساله شدم و هیچ کس هم یادش نبود، حتی خودم. سنی که انگار پریچه رو بیشتر به ترس مینداخت و آتیش سوزنده تری به جونش مینداخت. خوب یادمه 21 فروردین ماه بود که نصرت با زن و بچه‌هاش برگشت. اما نه اون برگشتنی که پریچه انتظارشو داشت. یه وانت زوار در رفته پار شد وسط حیاط و 5 نفری به کمک هم تمام وسایل خونه قدیمی ته باغ و بار زدن. پشت پنجره اتاق وایساده بودم و سر زده بودم به صورت خندون زهرا که با ذوق و آب و تاب ماجرایی رو واسه حمیده تعریف میکرد که با سر رسیدن بی‌موقع پریچه رشته کلامش در رفت. سلام پریچه خانم جون. به خدا روسیا هم. اما آقا گفت خیلی نمک به حرومید به خدا. مادر خدا بیامرزم همش میگفت نباید به کلفت جماعت رو داد. اما من گوش نکردم. صورت مغموم زهرا آخرین تصویری بود که ازش تو ذهنم موند. وقتی مات و مبهوت زل زده بود به صورت براق پریچه که هیچ جوره حاضر نبود کوتاه بیاد. دلم میخواست دل اینو داشتم که از اتاقم بیرون برم و بغلش کنم و بهش بگم به درک شغلتون رو از دست دادید. اصلا به جهنم که جای خوابتونم دود شد رفت هوا. همین که از اینجا به بعدش میتونید کنار بچه هاتون باشید کافیه. مگه آدمیزاد چقدر عمر میکنه که نصفشم به خاطر خودخواهی این و اون توی چشم انتظاری حروم بشه. دلم میخواست بهش بگم بیا منو ببین زهرا، من یه درد یتیمی رو دوشم و انگ سابقه داری رو پیشونیمه. به خاطر خودخواهی این جماعت که حتی نمیفهمم چی تو سرشون میگذره. ولی نرفتم. نشد. انگار جرئت نداشتم جلوی چشم پریچر پا از اون اتاق کوفتی بذارم بیرون و زهرا و تک تک بچه‌هاشو بغل بگیرم و خیال کنم گذشته‌ای به باد رفته خودم رو بغل کردم. پریچر مهلت نداد نصرت حرفی بزنه و پشت پیراهن چارخونش رو جوری با 2 انگشت گرفت و کشید سمت در که انگار سعی داشت جسم نجسی چندشی رو با کمترین تماس بدنی از خودش دور کنه. و داد زد برید گورتون رو گم کنید. هیچ کدومتون رو نمیخوام. وقتی که وانت از در حیاط زد بیرون و پشت بندش زهرا و بچه‌هاش با چشم گریون و بدون کلمه این حرف از در رفتن، تازه چشمم افتاد به دست لرزون پریچر. این پریچر اون پریچر همیشه محکم و استوار نبود. چنان میلرزید که انگار بید کمجونی وسط طوفان گیر افتاده باشه. دیدم که حمیده با چشمای غرقه‌اش رفت سمتش و سعی کرد کمکش کنه. ولی پریچر دستشو پس زد و با حرص برگشت سمت ساختمون. واسه یه لحظه دلم به حالش سوخت. نمیدونم چرا. ولی دلم به حال اون صورت مستاصل و دستای لرزونش آتیش گرفت. روی آخرین پله ایوون که وایساد قلبم شروع کرد به تندتر تپیدن. و تا خواستم از پشت پنجره کنار برم، سر بلند کرد و نگاهمون با هم گره خورد. واسه اولین بار حس کردم ازش میترسم. صدای حمیده توی سرم تکرار میشد. شربت، اگه همه چی همینجوری پیش بره من و تو هم باید ساک سفر ببندیم. کجا میرفتم؟ پیش قبادگدا. اون زمان که خیال میکردم قباد آقامه نمیتونستم تحملش کنم. وای به الان که میدونستم چه آدم و کثیف و کریهیه و اصلا هیچ نسبت خونی با هم نداره. بعد از اون چند لحظه طولانی که به هم خیره مونده بودیم، کسی که اون وضع و تاب نیورد و پا پس کشید من بودم. جوری با وحشت از پنجره فاصله گرفتم که انگار پریچر با 7 تیر سمتم نشونه گرفته بود و قصد جونمو داشت. دستم رو روی قلبم گذاشتم و گوشه تخت نشستم. کاش میشد برگردم به چند ماه پیش، کنج همون زندون کوفتی کنار منیشه.
یا اصلا تو اوج بی‌خبری و کنج اتاق خونه قدیمی قبادگدا. کاش ننه گلابم زنده بود. دیدی چه خاکی تو سرمون شد؟ به خدا به دلم بد افتاده شربت. اصلا نمیفهمم چی داره پیش میاد. فقط نمیدونم این وسط چرا هیچ خبری از نصیر نیست که بیاد و بشه آب روی آتیش پریچهر. مضطرب و نگران سر زدم به صورت حمیده بانو که بدون اجازه وارد اتاقم شده بود. این خونه دیگه هیچ شباهتی به چند ماه پیشش نداشت. راستی خبری ازش نداری؟ سر تکون دادم. بیشتر از 2 هفته بود که خبری ازش نداشتم و یعنی اصلا حوصله‌اش رو هم نداشتم. پاشو شربت، پاشو برو سراغ پریچهر یه حالی از نصیر بپرس. به خدا اگه اون بیاد و از درست میشه. پریچهر از چند جهت تحت فشاره و نبوده نصیرم شده قوز بالا قوز. حمیده نگران بود، خیلی هم نگران بود و این حالش عین یه مرض مصری به منم سرایت میکرد. اگه بیرونمون کرد چی؟ چند لحظه مات و مبهوت نگام کرد و بعد صورتی کمی لبخند زد. تو تنها وارثشی، چجور از تو بگذره؟ دلم نیومد بگم این پریچهری که من امروز دیدم واسه غرورش حاضر حتی از بچه خودشم بگذره. چه برسه به منی که بچه برادرشم. پاشو فکر و خیال بی خود نکن. پاشو یه دستی به سر و صورتت بکش، برو سراغش. بگو یه قرار بذاره با نصیر بری بیرون. شربت، تو میتونی این وضع درست کنی. به ناچار از رو تخت بلند شدم و پیراهن قرمز خالدارم رو انتخاب کردم و تن کردم. درست از همون پیراهنایی که پریچهر میپسندید. چند وقتی میشد که از ترس طرد شدن تن داده بودم به خواسته های پریچهر، جوری که اون دوست لباس میپوشیدم و بسک میکردم. ولی اون نه نگاه میکرد نه حتی جواب سلاممو میداد. شاید چون خیال میکرد دلیل تغییر رفتار بهمن منم و نقشه های یواشکیم. پریچهر از من بی‌نوا توی خیالش یه غول بیشا خودم ساخته بود و داشت تمام تلاششو واسه زمین زدنش میکرد و من هرچی تلاش واسه متلاشی کردن این غول خیالی میکردم بیفایده بود. پریچهر باور داشت به غول بودن من و نقشه های شوم و خیالی توی سرم. از حمیده خواستم موهام رو بالای سرم محکم ببنده. هر وقت اونجوری موهامو میبستم اعتماد به نفسم بیشتر میشد. درست برخلاف پریچهر که هر بار که میخواست ثابت کنه هنوزم خانم اون خونه است، موهای حالت دارش و دورش میریخت. درست عین همون روز وقتی دمپایی رو فرشیم رو پام کردم و راه افتادم سمت اتاقش، حمیده پشت سرم چیزی گفت که متوجه نشدم. تمام حواس من به یه صدای تق‌تق پاشنه مکعبی دمپاییام بود. صدایی که ته دلمو خالی میکرد و باعث میشد ترس بیشتر از قبل تو وجودم رخنه کنه. پشت در اتاقش که رسیدم صدای ترانه فرنگی ملایمی به گوش میخورد. شاید فرانسوی بود یا آلمانی، نمیدونم، ولی هر چی که بود دلهرمو فروکش میکرد. تقه آرومی به در زدم و منتظر شدم. طول کشید تا صدای ازش سر بیاد. برو حمیده، نهار نمیخوام. حتی یادم نبود که این وقت نهار شده و حتی بعید میدونستم حمیده هم به نهار درست کردن فکر کرده باشه. یهو دلم گرفت از اینکه اون همه نظم و اقتدار این عمارت به چه راحتی از هم پاشیده بود. عمارتی که نهارش هر روز رأس ساعت 12 توی اتاق غذاخوریش سرو میشد و حالا اینجوری عین لشکر شکست خورده شده بودیم. ته دلم لرزید از تصور اینکه باعث و بانی تمام این اتفاقا منم. به زور بغضم و قورت دادم. منم شربت، میخوام باهات حرف بزنم. شاید جا خورد از این همه جرأتی که به خرج داده بودم که چند لحظه طول کشید تا جوابمو بده. نمیخوام ببینمت، برو رد کارت. نفس عمیقی کشیدم و ته مونده اعتماد به نفسمو یه جا جمع کردم و دستگیری در رو پایین کشیدم و سری قبل از اینکه پشیمون بشم وارد اتاق شدم. با چشمای گرد شده از تعجب و حرص زور زده بود تو صورتم. مگه کری دختر؟ گفتم برو رد کارت. چرا اینجوری میکنی پریچهر؟ گناه من چیه؟ اصلا مگه چی شده؟ 2 کارگر جدید میگیری، این همه جنجال به پا کردن واسه چیه؟ هنوز حضور بی اجازم تو اتاق رو حس نکرده بود که با شنیدن حرفای رو کوبی پردم طاقتش تاق شد و عین فنر از جا پرید. ببین کار من به کجا رسیده که تو یه الف بچه هم اومدی به هم راه و چاه نشون میدی. برو رد کارت که هر چی میکشم از تو اون مادر افریتت میکشم. چشمامو روی هم فشار دادم. چرا هر بار که سعی میکردم خودمو بهش نزدیک کنم و یه قطره از اون خون مشترک توی رگامون رو لمس کنم دست میذاشت روی نقطه ضعفم و اینجوری داغونم میکرد؟ مگه منو نیاورده بود که بشم تنها کسش؟ مگه نمیخواست که بشم یه پریچهر دیگه که بعد از خودش این عمارت و زندگی رو اداره کنه؟ پس چرا نمیذاشون بگیرم؟ اون که میدونست ننه گلاب جون منه، چرا دست میذاشت ته قلبم و جونمو بالا میکشید؟ گفتم برو بیرون. چشم باز کردم و تموم نفرتی که ازش تو وجودم داشتم و ریختم تو چشمام. داری همه رو از خودت میرونی پریچهر، حتی بهمن که به قول خودت تا سرحد مرگ عاشقشی. چند روز ازت جدا میخوابه. چند وقت سر یه میز غذا نخوردی.
تو منو آوردی اینجا که جای خالی بچه‌تو پر کنم، ولی سر خودخواهیات داری اونم میبازی. نمیدونم با خودم چه فکر کردم که اون لحظه اون حرفا رو زدم. شاید خیال میکردم پریچهر با شنیدن این حرفا به خودش میاد و برمیگرده به همون زندگی کوفتی تکراری همیشگیش. اون زندگی تکراری که ازش نفرت داشتم و حال دلتنگش شده بودم. خفه شو و گم شو بیرون دختر دهاتی. اما من عصبی حمله کرد سمتم و بازومو چنگ زد. تو کی هستی اصلا؟ تو رو اگه من جمعت نکرده بودم که الان تناب دار دور گردنت بود، یا شاید زیر خواب اون یارو شده بودی. تو چی؟ خودم آوردمت اینجا آدمت کردم. حالا واسه خودم شاخ شدی بچه؟ تو داری درس زندگی به من میدی؟ توی که خودتو ننت گند زدیم به زندگی یه خاندان. گم شو برو بیرون، نمیخوام ریختتو ببینم دیگه. صداش از حرص میلرزید. دستمو کشید و سعی کرد از اتاق پرتم کنه بیرون، ولی با تمام قدرت سر جام وایسادم و با وجود بغضی که داشت خفم میکرد لب زدم. اگه نمیخوای ببینیم چرا آوردیم اینجا؟ چرا به هر دری زدی که بیام بر دلت؟ مگه نخواستی بیام بشم دختر نداشتت؟ من خیال میکردم میخوای جبران کنی. اونقدر حالم خراب بود که ناخواسته بغضم سر وا کرد و شروع کردم به گریه کردن. از اون حال زار و اشکایی که دونه دونه میچکید روی گونه هام بعدم میومد. پریچهر عین درخت خشک و بیباری که سالهاست روی همون زمین ریشه دوونده و از جاش تکون نمیخوره وسط اتاق وایساده بود و زل زده بود به قاب عکس خانوادگیش. چرا؟ تو که منو نمیخواستی بگو چرا کشوندیم اینجا و چشمامو باز کردی؟ چرا کاری کردی که بفهمم کیم و چیم و زندگی به کامم سرتر بشه؟ چون خیال میکردم اگه بیای همه چی بهتر میشه. خیال میکردم تو که باشی زندگی گرمتر میشه. گفتم اگه مردم دختر فرزاد هست که جان بشینه. فکر کردی واسه من کاری داشت که برم در این یتیم خونه ها یه بچه به فرزند خوندگی بگیرم، یا اصلا از یه آدم بی‌نامونشون یه بچه بخرم و جلوی همه داد بزنم که خودم ساییدم؟ نه خیر، واسه من کاری نداشت، ولی من خواستم هم خونم جان بشینه، کسی که خون من توی رگاشه. گفتم کی بهتر از دختر فرزاد؟ چه میدونستم تو هم لنگه اون مادرت یه مار خوشخط و خالی که میای گند میزنی به زندگی من. حال پریچهر از منم خرابتر بود، ولی نه گریه میکرد و نه شونه های افتاده داشت. اما حال خرابشو از اون حرفی فهمیدم که منو مار خوشخط و خال میدید که اومدم گند بزنم به زندگیش. دلم که به حالش سوخت با پشت دست اشکامو پس زدم و سعی کردم بهش نزدیک بشم. به خدا اشتباه میکنی، من نمیخوام گند بزنم به تو و زندگیت. یعنی تمام این بدبختی ها واسه اینه که نخواستم اسم ننم از سجلم پاک بشه؟ یعنی این همه مکافات واسه همینه؟ به خدا که اگه با یه سجل آروم میشی و افسار این زندگی رو دستت میگیری من راضیم. همین الان زنگ بزن بگو وکیل بیاد. حس کردم نگاهش فقط کمی رنگ آرامش گرفت که با آرامش بیشتری ادامه دادم. من اومدم بهت بگم به نصیر خبر بدی که میخوام ببینمش. اگه این حالتو خوب میکنه من حتی حاضرم با اون وصلت کنم. یهو عین دیوونه ها شروع کرد به خندیدن و دور خودش چرخیدن. یا آن ترس برم داشت که نکنه از شدت حرص و غصه خور شده باشه. عین دیوونه ها دور خودش میچرخید و میخندید. چند لحظه ای مات و مبهوت نگاش کردم تا دست از چرخیدن برداشت. دست درد نکنه که لطف کردی و افتخار دادی باهاش وصلت کنی. اما خیلی دیر شده. نصیر یه هفته است که برگشته فرانسه. گفته نمیخواد با دختری که سابقه داره وصلت کنه. به همین راحتی مرغ به اون نازنینی رو از قفس فروندی. حالا هی بشین اشک بریز بگو چه غلطی کردم. انگار یکی یه سطل آب یخ خالی کرد رو سرم. باورم نمیشد نصیر رفته باشه. اونم اینجوری یهو بی خبر. تک تک لحظات آخرین باری که دیده بودمش جلوی چشمم ظاهر میشد و حالمو بدتر میکرد. نه که بخوام بگم دیوانه وار عاشقش بودم و حالا از فکر نبودنش داشتم دق میکردم. نه اصلاً. ولی نصیر تنها امیدم بود. مخصوصاً بعد از آخرین دیدارمون. حالا زیادم غصه نخور. ببین اگه راستی تصمیمتو گرفته باشی و بخوای سجل نو بگیری همه چی درست میشه. شاید نصیرم برگشت. نمیدونم چی تو نگاهم دید که یهو اینقدر لحن بس کرد. راضی کردن بهمنم با خودت. بهش بگو که دلت میخواد اسم اونجا یه اسم بابات باشه. آروم سر بلند کردم و نگاش کردم. دوباره شد همون پریچهر با اعتماد به نفسی که از پوزخند روی لبش نفرت داشتم. ولی من دیدن این پریچهر رو ترجیح میدادم به برگشتن به زندگی کنار قباد. حاضر بودم پا روی خودم و خواسته هام بذارم، ولی بر نگردم به اون زندگی. اون روزا و اون ماها تکلیفم با خودم مشخص نبود. هر دقیقه یه تصمیم برای زندگی میگرفتم. یه بار زندان رو ترجیح میدادم، یه بار زندگی تو اون عمارت. افکارم رو پس زدم و گفتم باشه راضیش میکنم. لبخند روی لبش بیشتر جون گرفت و با خیال راحت روی تک صندلی گوشه اتاق نشست و
پا روی پا انداخت. فقط تویی که میتونی این خونه رو واسه خودت بهش یا جهنم کنی شربت. ببینم چی کار میکنی. بغضمو به زور خورد دادم و بدون زدن حرفی از اتاقش زدم بیرون. حمید این آدمایی که پشت در اتاق عمل از ترس بی‌وقفه رژه میرن توی راه رو بالا و پایین میشد و تا نگاهش بهم افتاد دستاشو مشت کرد و با تند کرد سمتم. چی شد؟ گفتی بهش؟ میاد؟ کی میاد؟ بهمن کجاست حمید بانو؟ باید ببینمش. بهمنو چی کار داری بچه؟ اون چند روزه تو دفترش میمونه، بیا بگو ببینم چی گفتی بهش. با عجله دویدم سمت اتاقم تا حاضر بشم و برم دیدنش. حالا دیگه واسه نجات زندگی خودم مجبور بودم تن بدم به خواسته های پریچهر. مطمئن بودم بهمن با این کارم مخالفت میکنه، ولی کمر همت بسته بودم به راضی کردنش. انگار یهو تصمیم گرفتم بمونم توی این عمارت و به جای تک تک روزای هدر رفته عمر ننم و فرزاد زندگی کنم و خوش باشم. بچه با تو هم نمیگی چی شده؟ همون جور که توی کمد دنبال کیف دستی میگشتم لب زدم. نصیر برگشت فرنگ. تنها راه آروم کردن پریچهر گرفتن سجل به اسم خودش و بهمنه. به قول خودت من که نمیخوام آتیش به جون زندگی این دوتا بندازم، پس چرا بی خود و بی جهت مته به خشخاشش بذارم؟ میخوام برم راضیش کنم سجل بگیره واسم. بس هر چقدر عذاب کشیدیم. کیف دستیمو از تویش رو در آوردم و چرخیدم سمتش. نمیای باهام؟ نگاه مغموم و دل مردش رو به زور جمع کرد و لبخند زد. این عقل و درایتت قطعاً به مادرت رفته، وگرنه زنای این خاندان از این چیزا نداشتن. عین خودش تلخ خندیدم و منتظر شدم تا بره لباس عوض کنه و بیاد. تمام مدتی که با حمید بانو توی ماشین کرایی نشسته بودیم و خیابونا رو از نظر می‌گذروندیم، من توی سرم حرفامو ردیف می‌کردم. میدونستم راضی کردن بهمن کار راحتی نیست، ولی باید از پسش برمیومدم. به دفتر که رسیدیم نزدیک عصر بود. هوا کمی گرفته بود و میشد حد زد تا چند دقیقه دیگه رگبار بهاری گرفتارمون میکنه. در دفتر باز بود و قبل از ورود ما 2 مرد مسن از در خارج شدن. حمید کت و دامن سرشکی رنگی تن کرده بود و موهاشو هلهلکی کلیپ زده بود. جلوتر ازش وارد دفتر شدم و دور و برم و نگاه کردم. روی صندلیای سالن 2 زن و یه پیرمرد نشسته بودن. زن جوونی که پشت میز نشسته بود از بالای عینک مربعیش نگاه دقیقی بهمون انداخت. امرتون. تا خواستم دهن باز کنم حمید بانو پرید جلو. با بهمن خان کار خصوصی داریم. بهشون بگید منتظر میمونیم تا وقت کاریشون تموم بشه. زن جوون نگاه مشکوکی به من انداخت و از پشت میز بلند شد و رفت توی اتاقی که حدس میزدم بهمن اونجا باشه. جلوی تپش قلبم رو که دیگه نمیتونستم بگیرم. چنان تند بی‌وقفه میتپید که انگار به وصل معشوق رسیده بود. چند لحظه بیشتر طول نکشید که چشمم به جمالش روشن شد. عین همیشه شیک و مرتب بود و برازنده. ناخودآگاه لبخند زدم و پر کشیدم سمت آغوشی که پدرانه برون باز شده بود. چه عجب یادی از ما کردی شربت خانم. نمیگی این مرد اینجا از بی کسی دق میکنه؟ سرمو انداختم زیر و جوابی به حرفش ندادم. بهمن خان، شربت باهات کار واجب داره، ولی خب الان سرت شلوغه. همونطور که کنارم ایستاده بود و سرمو پدرانه نوازش میکرد سر تکون داد. خانم امینی، لطفاً کارا رو راستوریس کن تا من برگردم. دست دور گردنم حلقه کرد و راه افتاد سمت در خروجی و لب زد. بفرما حمید بانو، بیا بریم این رستوران بغلی بشینیم تا شما یه غذایی سفارش بدید. منم کارامو کردم و برگشتم. نه بهمن خان، لازم نبود. همونجا منتظر میموندیم. بهمن دستشو کشید سمت رستوران و اخم ریزی کرد. یه نگاه به لبای خشک و رنگ پریده این بچه بنداز. معلومه نه ناشتایی خورده نه ناهار. پس به خاطر شربت برو تا بیام. حمید از سر خجالت لب گزید و سر به زیر انداخت. جوری که داد میزد از گرسنه موندن من خجالت کشیده. وقتی دوتایی پشت میز چشم انتظار بهمن نشستیم، حمید تموم مدت پوست لبشو به دندون گرفته بود. میگم شربت نکنه قبول نکنه. نصیرم که پرید و رفت. اگه بهمن قبول نکنه پریچهر میزنه به سیم آخر. مطمئن سر تکون دادم. راضیش میکنم. نگران نباش. اونقدری که با اطمینان با حمید حرف میزدم خودم مطمئن نبودم. نیم ساعت 40 دقیقه منتظر موندیم تا بهمن با لبی خندون و سرخوش برگشت. چی شد؟ چرا سفارش ندادین؟ منتظر تو بودیم. همونجور که دستشو تو هوا تکون میداد تا خدمه یه رستوران بیاد پیشمون لبخندش عمق گرفت. خیلی وقت بود کسی منتظرم نمونده بود. چشم ازش گرفتم تا از نگاهم نخونه که چقدر دلتنگشم. چقدر شب و روزا رو به انتظارش نشستم و واسه همه نقش بازی کردم که بود و نبودش فرقی با حالم نداره. جوری که خودمم باورم شده بود.
خب شربت خانم، کار واجبت چیه؟ چی باعث شده یادت بیفته بهمنی هم این وسط هست؟ به زور خودم رو کنترل کردم تا نگم من همیشه به یادتم. میخواستم واسم سجل بگیری به اسم خودت. چناسه گرماهاشو در هم کرد که یا خودم رو باختم. من زهرا و نصرت رو از اون عمارت بیرون کردم که پریچر نتونه تو رو مجبور به کاری کنه. اون وقت دوباره برگشتی سر خونه اولت. خجالت زده سر به زیر انداختم. هرچی حرف آماده کرده بودم که بهش بزنم توی یه لحظه دود شد رفت هوا. چی میگفتم بهش؟ میگفتم همه اینا بهونه است واسه موندن تو اون عمارتی که ازش نفرت دارم ولی در عین حال نمیتونم ازش دل بکنم چون تو توشی. میگفتم دارم دق میکنم از نبودنت. نگاه ملامت بار حمیده رو کجای دل پر دردم میذاشتم. انگشتامو تو هم قفل کردم و به زور لب از لبا کردم. هیچ اجباری در کار نیست. من میخوام تو و پریچر خونواده‌ام باشید. میخوام زندگیمون بره بالا قبل برگرده. دلم آرامش میخواد. شربت، همین الانشم من و پریچر خونواده توییم. تو مجبور نیستی واسه داشتن ما قید پدر و مادر تو بزنی. ولی من نمیخوام قید کسی رو بزنم. اون یه تیکه کاغذ که نمیتونه خونه توی رگ منو پاک کنه. میتونه تا آخر عمرم گلاب مادر منه و فرزاد پدرم. مهم اینه که عالم و آدم میدونن پدر و مادر من کیا بودن. ولی اون یه تیکه کاغذ تنها چیزیه که دل پریچهر رو آروم میکنه. اون خیال میکنه من اومدم که تو رو ازش بدزدم. فقط خدا میدونه با چه حال ساری اون جمله آخر رو به زبون آوردم. 1000 بار مردم و زنده شدم وقتی بهمن اونجوری بهت زده نگام کرد. چی میگی شربت؟ این حرفا یعنی چی؟ از شرم و یه ترس نمیدونم. ولی دیگه زبونم نچرخید تا حرفی بزنم و بهش بفهمونم که درد پریچهر نه سجل منه نه رفتن نصرت و زهرا. درد پریچهر فقط بهمن بود. اون از رفتن بهمن اینجوری به تنگ اومده بود. بهمن خان، تو که میدونی پریچهر چقدر میخوادت. شربتم که ماشاءالله هیچی کم از خوشگلی نداره. خب حق بده به پریچهر که بترسه. اون میترسه تو عاشق شربت بشی و دست رد به سینه پریچهر بزنی. اصلا خیال میکنه واسه همینه که از گرفتن سجل امتناع میکنی. خیال میکنه چون عاشق شربت شدی نمیخوای اسمش به عنوان بچت بره تو سجلت. حمید اونقدر تحت فشار قرار گرفته بود که رکو بی پرده رو به بهمن هرچی که توی دلش بود و ریخت بیرون. بهمن با چشمای از صدقه زده بیرون. زور زده بود به چشمای حمیده و بعد از چند ثانیه لب باز کرد و گفت چی میگی حمیده بانو؟ این حرفا یعنی چی؟ یعنی پریچهر اینقدر ساده و احمق شده که یه همچین فکری پیش خودش کنه؟ من این همه سال عذاب وجدان زندگی دختر فرزادو به جون کشیدم که حالا عاشقش بشم؟ یعنی اینقدر نامردم؟ چنان لحنش دلخور و گسنده بود و صداش رفته بود بالا که حتی خودم از خودم و قلب عاشقم خجالت کشیدم. از اینکه عاشق یه مرد سندار شده بودم و جوری دل بسته بودم بهش که حتی حاضر بودم به عنوان یه پدرم که شده کنار خودم داشته باشمش. من نمیگم که بهمن خان پریچهر اینجوری فکر میکنه. تو که خودت خیلی بهتر از من اونو میشناسی. اون جز خودش به کسی فکر نمیکنه. حقم داره البته. حتما زندگی خودشو با فرزاد مقایسه میکنه. تو هم که این مدت جوری رفتار میکردی که داد میزد از این زندگی خسته شدی. از اون امارت و قانونای سخت و کسل کنندش. خب حق داره خیال کنه دلت پی یه دختر ساده و بی درد سره. سر به زیر انداخته بودم و با انگشتام بازی میکردم. حتی روم نمیشد بعد از شنیدن حرفای حمیده تو چشمای بهمن نگاه کنم. من اگه نخواستم اسم شربت بره تو سجلم فقط واسه خاطر خودش بوده. واسه خاطر دینی که از فرزاد به گردنم مونده. باورم نمیشه. آخ خدا، اصلا باورم نمیشه پریچهر اینقدر حماقت به خرج داده باشه. یعنی اصلا به هم برخورده این حرفا. چند لحظه بینمون سکوت نشست تا خدم دیس پلو زعفرونی و کباب کوبیده و ماست و سالاد روی میز بچینه و بره. خب بهمن خان، حالا که فهمیدی پریچهر به چی فکر میکنه و دردش چیه، بیا و مردونگی کن و دردشو درمون کن. این سجل زندگی همه رو آروم میکنه. چی میگی حمیده بانو؟ پریچهر اگه این فکرای مسخره رو کرده مشکل از خودشه. اون زن مریضه. مریضی فکری و روحی داره که خیال میکنه من عاشق بچه‌ای شدم که سن دختر نداشتم و داره. من که نمیتونم واسه آروم کردن دل اون زندگی یه دختر رو خراب کنم. میتونم؟ خجل و آروم لب زدم. اما من خودم راضیم. من خودم میخوام که تو بابام باشی و پریچهر مادرم. تیکه آخر حرفمو به زور به زبون آوردم. جوری که حتی حمیده هم فهمید چقدر واسم سخته که پریچهر رو به عنوان مادر قبول کنم. شربت، به من نگاه کن. هیچ اجباری واسه این کار نیست.
میفهمی؟ هیچی. من حتی واسه خاطر اینکه پریچهر مجبورت نکنه آب پاکی رو روی دست نصیر ریختم و ردش کردم رفت. تو اگه نخوای. پریدم میونه کلومش. من میخوام که سجل نو واسم بگیری. میخوام که تو برگردی تو اون عمارت و کنار پریچهر عین قبل زندگی کنی. با هم. بهمن کلافه و عصبی چشماشو روی هم فشار داد. عین وقتایی که آدم بین یه دوراهی قرار میگیره و نمیدونه چی درسته و چی غلط. دستم رو روی میز سر دادم و دستشو گرفتم. به روح ننم از ته دلم اینو میخوام. عین برق گرفته ها سر زد تو چشمام. اون خوب میدونستن گلابم عزیزترین آدم زندگی منه. و قسم روحشو خوردن سخت‌ترین کار دنیاست واسم. گرچه قسم الکی نخورده بودم. برگشتن بهمن به اون عمارت و زندگی کردن کنار هم تنها چیزی بود که توی اون لحظه از ته دلم میخواستم. ببین بهمن خان، دیگه قسم روح مادرشم خورد که هیچ شکی توش نباشه. یعنی دیگه دست بردار از این کارا. برگرد سر خونه و زندگی تو، بذار این بچه هم به زندگیش برسه. اون از خداشه که تو پدرش باشی. تویی که با فرزاد خان مو نمیزنی. واسه تایید حرفای حمیده لبخند زدم و سری به نشونه مثبت تکون دادم. اون قیافه سردرگم و مستصل بهمن نشون میداد کمی نرم شده واسه قبول کردن حرفامون. من اون لحظه هم خوشحال بودم هم ناراحت. خوشحال از برگشتن به زندگی عادی و ناراحت واسه از دست دادن اسم مادرم. باشه، فعلا غذامونو بخوریم، منم میام با پریچهر حرف میزنم. یه سری شرط و شروط دارم که اگه قبول کنه خوب میشه. ازش نپرسیدم شرطش چیه و بیمه سرگرم خوردن غذا شدم. راستی شربت، یکی از دخترای اون همسلولیتم پیدا کردم. اگه حاضر باشی فردا میرم دیدنش. ذوق زده قاشق چنگالمو پرت کردم روی میز و دستامو تو هم مشت کردم. راست میگی؟ وای خدا، منیش خیلی خوشحال میشه. آره، اما تا جایی که من متوجه شدم هیچ میلی به دیدن مادرش نداره. حالا نمیدونم از ترس شوهرشه یا آبروش. کلافه سر تکون دادم. منیش از هر بیگناهی بیگناه تره. اگه من جای اونا بودم واسه یه لحظه دیدن مادرم تا نوک قله قافم میرفتم. ولی بهتره تو دخالت نکنی. بعید میدونم پریچهر خوشش بیاد تو دوباره بری سراغ اینجور چیزا. ناامید و رنجیده نگاهمو دوختم به حمیده که با نگرانی نگام میکرد. یکی از شرطای من اتفاقا همینه که پریچهر دیگه دست برداره از تصمیم گیری به جای این اون. شربت آدمه، نه عروسک خیمه شب بازی. اون خودش باید واسه خودش تصمیم بگیره. حمیده بی خیال شونه بالا انداخت و دوباره مشغول غذا خوردن شد. انگار که میدونه تقلای بهمن کاملا بیفایده است. خبر پیدا شدن دختر منیژه کمی حالمو سر جاش آورده بود. همین که خیال میکردم میتونم راضیش کنم تا بره به دیدن مادرش و کمی خوشحالش کنه، حال منم خوب میکرد. بعد از خوردن غذایی که اصلا نفهمیدم چی بود و چجوری خوردمش، بهمن رسوندمون عمارت و قول داد خودشم شب بیاد. به محض رسیدن حمید خبر برگشتن بهمن و رضایتش رو واسه گرفتن سجل گذاشت کف دست پریچهر و خودش شروع کرد به آماده کردن بساط شام. دل تو دلم نبود، حالم آشوب بود. انگار که یه دیگه بزرگ پر از سرکه انگور خالص وسط حیات دلم غل میزد و بخارش تموم چشم و چالمو سوز مینداخت. لبه تخت نشسته بودم و با آینده مبهمی که پیش روم بود فکر میکردم. چی قرار بود به سرم بیاد؟ قرار بود تموم گذشتم به دست پریچهر پاک بشه و آینده نو به دست خودش واسم ساخته بشه. پاشو شربت، پاشو که پریچهر خانم دستور دادن واسه شام آراسته باشی. باید اون پیراهن گلبه‌ایتو تن کنی. ناامید و خسته نگاش کردم. حتی خودم هم نمیفهمیدم دردم چیه و بی خود و بی جهت انتظار داشتم حمیده دردمو بفهمه. حمیده بانو، خسته شدم از این بزک دوزکای مسخره و الکی. عصبی در کمدو باز کرد و پیرهنمو در آورد. خوبه بی خودی اطفار نریز. تمام دخترای همسن تو از خداشون یه لحظه، فقط یه لحظه جای تو باشن و این ریختی زندگی کنه. خوب که فکر میکردم میدیدم حق با حمیده است. حتی خود منم یه زمانی آرزوی محالم بود که توی همچین عمارتی زندگی کنم. و حالا درست وقتی که 4 دست و پا افتاده بودم توی دبه عسل، طعم گس خاطرات گذشتم کاری باهام کرده بود که هیچ کدوم از خوشی‌های این عمارت رو نمیدیدم. یا شایدم درد من نه گذشته تلخم بود، نه آینده مبهمم. درد من مردی بود که منو به چشم دخترش میدید و من هر بار که تو چشماش خیره میشدم تموم رویاهای برباد رفتم و میدیدم. با خودم کلنجار میرفتم که حمیده پیراهن گلبه‌ای رو تنم کرد و موهامو بالای سرم بست و سرمه‌ای کمرنگی توی چشمام کشید. پاشو خودتو جمع کن شربت. امشب شب سرنوشت ساز زندگیته.
ببینم چه جوری دل این زن رو به دست میاری و زندگی خودتو میسازی. حمیده برخلاف چیزی که خیال میکردم اصلا زن زرنگ و باهوشی نبود. اون حتی از منم ساده تر بود که خیال میکرد سرنوشت من ساده قرار همون شب به دست خودم و پریچهر نوشته بشه و حتی توی خوابش هم نمیدید که این سرنوشت نحس و سیاه من سالها پیش وقتی حتی اسم پریچهرم به گوشم نخورده بود عین یه فیلمنامه به دستش نوشته شده بود. سرنوشت من نه اون شب که سالها پیش از اون روزا به دست خودخواه این زن جوری کنار هم چیده شده بود که حالا من اینجوری با گردنی خم و زبونی کوتاه و دلی شکسته روبروش بشینم و رضا بدم به خط خوردن اسم مادرم. خط خوردن اسم مادرم از صفحه اول سجلم. خب شربت، من حاضرم که حرفاتو بشنوم. یه پیراهن بلند ساتن با دمجونی رنگ پوشیده بود، دقیقاً همرنگ ماتی که روی لباش. زیباتر از همیشه. انگار که قرار بود بعد از اون گفتگو به جشن عروسی یکی از اقوام درجه یکش بره. دلم میخواست زبون درازی کنم و بگم تو تک تک حرفای منو قبل از اینکه خودم به زبون بیارم میدونی. دیگه چه کاری خودمو اذیت کنم. ولی دیدم بهتره همچنان این زبون تندم توی دهنم بمونه. به بهمن خانم گفتم که من خودم میخوام سجلم عوض بشه و اسم شما و ایشون به عنوان پدر و مادرم توش نوشته بشه. یعنی خواسته خودمه، نه اجبار. با شنیدن این حرف لبخند رضایت بخشی زد و پا روی پا انداخت. خب بهمن جان، دیگه چی میخوای؟ اینم از رضایت خودش. پوزخند روی لب بهمن چیزی بود که درست از بعد به ورودش به خونه روی لبش بود و دلشوره و نگرانیمو بیشتر میکرد. این رضایتو که من و تو خوب میدونیم چه جوری به دست اومده، ولی مهم نیست. قبول میکنم واسه سجل بگیرم به اسم خودم تا دست از سرش برداری. اما پریچهر، چند تا شرط دارم. اول اینکه هر چی بگی قبوله. با این حرف پریچهر بیشتر از پیش مطمئن شدم که تمام دردش از این همه اصرار واسه گرفتن این سجل عشق من به بهمن بوده و بس. اول اینکه حق نداری مجبورش کنی با کسی ازدواج کنه تا زمانی که خودش بخواد. دوم اینکه اسم شربت تا زمانی که خودش بخواد شربت میمونه. سوم اینکه چه خبرته بهمن؟ قرارداد ترکمنچای که نمیخوای امضا کنی که این همه بند و تبصره تنگش میبندی. من و تو قراره پدر و مادرش باشیم. من هر کاری میکنم فقط واسه خاطر خودش و بس. و اگه تو موافق نباشی کاری نمیکنم. قبول؟ اون شب همه چیز به طرز عجیب و غریبی به خوبی تموم شد. البته اگه بغض خفه کننده یک کنجگلمو نادیده میگرفتم. بعد از خوردن شامی که حمیده حسابی واسش سنگ تموم گذاشته بود، با اشاره چشم و ابروی حمیده دست پریچهر رو بوسیدم و ازش بابت قبول کردنم به عنوان فرزند خونده تشکر کردم. اما وقتی خواستم دست بهمن رو ببوسم، دستشو پس کشید و سرمو بوسید. من باید ازت تشکر کنم که نذاشتی داغ پدر شدن رو دلم بمونه شربت. چنان بغضی چنبر سر دور گلوم که نتونستم جوابش رو بدم و دویدم سمت راه پله ها و پناه بردم به اتاقم و پشت در نشستم و های های گریه کردم. تو تموم زندگیم هیچ وقت اینقدر دلگیر و غم زده نبودم. حتی شبی که هم سلولی اعدام شد. حس می‌کردم تموم دلخوشیامو باختم به غرور پریچهر. خدا رو شکر حمیده فهمیده بود حالم چندان خوب نیست و سراغم نیومد و من تا نیمه های شب همونجا پشت در نشستم و آروم اشک ریختم. اونقدر اشک ریختم که احساس کردم به پلکام 2 گلوله سربی نیم کیلویی وصل شده و به زور باز نگهشون داشتم. به سختی از روی زمین بلند شدم و خودمو کشوندم سمت تخت و با همون پیراهن ناراحت خزیدم زیر پتو. اتاق تاریک بود و هیچ نوری جز چراغ روشن مونده توی حیاط که نورش کمی از پشت پرده توری افتاده بود توی اتاقم به چشم نمیخورد. کلای در اتاق با صدای قیش آرومی باز شد و من که به زور پلکامو باز نگه داشته بودم خیال کردم دارم خواب میبینم. بیداری شربت؟ صدای بهمن بود که اون وقت شب پا گذاشته بود تو اتاق من. اونم بدون در زدن. عین فنر از جا پریدم که دستپاچه خودش رو به هم رسوند. نترس، منم. نمیخوام کسی بفهمه اومدم پیش تو. از اون صدای قلبی که بی‌محابا به دیواره های سینم میکوبید نفرت داشتم. صدایی که مطمئن بودم دست دلم رو میکنه. شربت، من دارم میرم. ترسیده و هول دستشو گرفتم. نه، تو رو خدا نرو. آخه چرا میری؟ من که جز تو کسی رو ندارم. چنان عاجزانه التماسش میکردم که اگه دلش به رحم نمیومد جای تعجب داشت. باید برم شربت. یه سفر کاری مهمه. واسه خاطر خودت میرم. ولی بهم قول بده تا برگشتنم کاری نکنی. نه جایی بری نه چیزی رو امضا کنی. باشه؟ قول بده شربت.
لبه تختم نشسته بود و همونطور که دستم تو دستش بود آروم پچ میزد. باشه. آخه کجا میری؟ تو که میدونی من تنهایی از پس پریچهر بر نمیام. نگران نباش. به حمید سپردم هوا تو داشته باشه. تو فقط جایی نرو و کاری نکن تا من برگردم. قول میدم دست پر بیا. نمیذارم دین فرزا تا آخر عمر گردنم بمونه. با اینکه دلم شور افتاده بود و زبونم از ترس دوباره رفتنش بند اومده بود، بهش بار سر تکون دادم. میرم سراغ قبادگدا. من مطمئنم اونو میشه با 2 قرون پول بیشتر راضی کرد به هر کاری. نمیذارم تا آخر عمر بشی دست نشونده پریچهر. چقدر طول میکشه. لبخند دلگرم کننده ای زد و روی سرمو بوسید. 1-2 روز، شایدم کمتر. باید پیداش کنم. آخه آب شده رفته تو زمین. نگران نباش، زود برمیگردم. هنوز حضورش رو کنارم حس میکردم که تو تاریکی اتاق محو شد و من موندم و یه دنیا دلنگرونی و اضطراب. بعد از سن گلابم، بهمن تنها کسی بود که این چشمان بهش اعتماد داشتم و حاضر بودم هر راهی رو که اون نشون میده چشم بسته برم. ولی حرفای اون شبش عجیب دلهره به جونم مینداخت. یواشکی رفتم پی قبادگدا و اون حرفا فقط نشون از سرپیچی از قول و قرارش با پریچهر بود. اونقدر خسته و ضعیف شده بودم که حتی نای تکون خوردنم نداشتم و همونجا با همون رخت و لباس خوابم برد تا وقتی که صدای حمیده بیخ گوشم پیچید. ای خدا، ببین چه خبره ها. دختر، من اگه یه شب بهت سر نزنم گند کل زندگی تو بر میداره. تو که میبینی چقدر کار ریخته سرم. لااقل از پس خودت بر بیا و بار روی دوش من نذار بچه. کلافه از قرقرای بی‌وقفش پتو رو پس زدم و دستامو از 2 طرف کشیدم. دیشب خیلی خسته بودم. حالا مگه چی شده؟ هیچی. میخوای چی بشه؟ وقت نهاره، اون وقت دختر خونه، حتی واسه صبونه هم حاضر نشده. دلم هوری ریخت. خواب موندم. پریچهر عصبی شد. دیگه بهتره بهش بگی مامان. خوبیت نداره این ریختی. فردا پس فردا سجلت میاد و رسما میشه مادرت. تا صداش حالیم میشد چی به سرم اومده بود. من باید زنی رو مادر صدا میزدم که منو یاد قاتل زندگی خوب و خوش پدر و مادرم مینداخت. واسه عوض کردن بس مصرانه گفتم. نگفتی. عصبی شد. همونجور که سعی داشت دور اتاق بچرخه و همه جا رو مرتب کنه سیر چشمی نگام کرد. ای بفهمی نفهمی. البته بیشتر دردش از بهمن خان بود که نمیدونم صبح کله سحر رو بی خبر پا شده کجا رفته. چند لحظه ایمات و مبهوت نگاش کردم تا یادم بیاد چی شده و چیا شنیدم و دیدم. خیال میکردم اومدن بهمن به اتاقم و حرفاش همه یه خواب تلخ و شیرین بوده. ولی هرچی بیشتر فکر میکردم بیشتر مطمئن میشدم که همه چیز واقعیت داره. بهمن رفت تا نذاره من زنی رو مادر صدا کنم که حتی در حد عمه هم قبولش نداشتم. پاشو دیگه. چرا معطلی دختر؟ پاشو لباس بپوش که یکم دیگه وقت نهار میشه و بهمن خان میاد. پریچهرم مهمون داره. 2 دل بودم واسه گفتنش به حمیده. این اواخر جوری رفتار کرده بود که ازش میترسیدم. با اینکه بهمن گفته بود منو به حمیده سپرده، ولی بعید میدونستم حمیده خبر داشته باشه که بهمن کجا رفته و چرا رفته. نگران و دست باچه از رو تخت بلند شدم و پیرهنمو در آوردم و هولکی دوش گرفتم و حاضر شدم. حمیده عین همیشه موهامو مرتب کرد و یه رخت نو که حتی نمیدونستم از کجا آمده تنم کرد. درست این عروسک. یه عروسک خیمه شبازی که حتی رخت توی تنشم خودش انتخاب نمیکنه. پریچهر واسه نهار مهمون داره. همون وکیل است. قراره همه کارا رو درست کنه. عصرم اگه خدا بخواد قراره چند نفر بیان واسه کار. کاش به دل پریچهر بشینن و موندگار بشن. من که خسته شدم دیگه. والا بلا من ندیمم. نه خدمتکار. تموم حواسم پی تیکه اول حرفاش بود. اونجایی که از اومدن وکیل و راسوریس کردن کارا گفته بود. صدای بهمن یه بند توی سرم تکرار میشد. مبادا چیزی رو امضا کنی شربت. مبادا. احساس میکردم قلبم توی چنگال گرگی اسیر شده و ازش خون میچکه. خوبی؟ چرا رنگت فریده؟ حتمی ضعف کردی. پاشو بریم پایین یه چیزی بهت بدم بخوری تا جون بگیری. جلوی زبونمو گرفتم تا چیزی بهش نگم. تا نگم بهمن رفته تا با قبادگدا بیاد. تا پریچهر نشه اون مادری که هیچ دلم نمیخواستش. یه گوشه مطبخ نشستم و سر زدم به لقمه نون و پنیری که حمیده داده بود به دستم و خودش عین فرفره دور مطبخ میچرخید. دلهره داشتم و حالم اونقدری خراب بود که حتی نمیتونستم یه گاز کوچیک به لقمه بزنم. ای داده بیداد. ببین برنج من دم نکشیده و مهمون پریچهر خانم اومد. پس بهمن خان کجا مونده؟ مضطرب و نگران از روی میز پریدم پایین و دویدم سمت پنجره کوچیک مطبخ. مهمون پریچهر همون مرد مسن جا افتاده‌ای بود
که دفعه قبل اومده بود و بهمن جوری نگاش میکرد که انگار به خونش تشنه است. با دیدنش دلهرم بیشتر شد. دلم گواه اتفاقای بد میداد و انگار اون اولین باری بود که دلم گواه درست میداد. تو برو پیششون تا من بساط ناهار آماده کنم. ایشالا تا اون موقع بهمنم میاد. لقمه دست نخورده رو گذاشتم روی میز و راه افتادم سمت وکیل بصیرت و پریچهر که شونه به شونه هم میرفتن سمت ساختمون. چند قدمی مونده بود تا برسم بهشون که متوجه حضورم شدن و برگشتن سمتم. به به شربت خانم، حالتون چطوره؟ بی خود و بی جهت حس کردم منم قد بهمن ازش نفرت دارم، ولی از ترس پریچهر و اتفاقای بعدش لبخند محجوبی زدم. سلام، خوش اومدین. حجم و حیای ساختگیم به مساق پریچهر خوش اومد و خندید. جناب بصیرت، دخترمون کم کم داره راه میفته. داشتین میگفتین دقیقاً چقدر طول میکشه تا سجلمون آماده بشه؟ میدونی که کلی کار نکرده و عقب افتاده دارم. دلم میخواد از شر این امارت خلاص بشم و برم. نگران نباش پریچهر خانم، من 3 سوته حلش میکنم. فکر کردی منم لنگی اون بهمن بیخوا؟ نگاهم میخ صورت پریچهر بود که با حرص ششخوره‌ای نثار بصیرت کرد. دیگه اونقدری سن و سال و عقل داشتم که بفهمم تک تک این حرکات چه معنی و مفهومی داره. انگار این 2 نفر سر و سری با هم داشتن که این مرد به خودش اجازه میداد اینجوری راجع به بهمن حرف بزنه و اون تشر ساختگی پریچهر فقط واسه حضور من بود. شربت، برو به این بهمن کجا مونده؟ بی حرف را افتادم سمت نخستیایی که پریچهر خواسته بود و سعی کردم ذهنمو از فکر و خیالای بد دور کنم. حمیده که دید دوباره برگشتم تو مطبخ رو ترش کرد. چرا این کفتر جلد برگشتی سر جای اولت؟ مگه نگفتم برو پیش پریچهر تا بهمن بیاد؟ کلاف چشمامو روی هم فشار دادم. بهمن نمیاد. عین برق گرفته ها نگام کرد. یعنی چی؟ مگه منو به تو نسپرده حمیده بانو؟ پس چطور نمیدونی که نمیاد؟ چند لحظه ای بدون اینکه حتی پلک بزنه سر زد بهم و بعد تازه انگار فهمیده باشه چی به سرش اومده کفگیر از دستش سر خورد و افتاد کف مطبخ. چی میگی بچه؟ بهمن به من گفت حواسم بهت باشه تا برگرده. نگفت قراره که نیاد. کجا رفته؟ چرا زودتر حرف نزدی؟ ای خدا، من آخر سر از دست شما دوتا دق میکنم. دیالا حرف بزن بچه. کجا رفته؟ آب دهنمو با ترس خورد دادم و من کردم. گفت میره سراغ قبادگدا. نمیخواد بذاره پریچهر سجل بگیره. گفت تا برنگشته چیزی امضا نکنم. به محض تموم شدن حرفم حمید دستشو گذاشت روی قلبش و چشماشو با درد روی هم فشار داد. آخ قلبم، وای قلبم. میدونستم این بهمن آخر کار خودشو میکنه. ای خدا، خودت بهمون رحم کن. من که آفتاب لب مومم. به داد این بچه برس که اول راهه. ترسیده سر زده بودم بهش و کاری ازم بر نمیومد که بکنم. حتی اون لحظه نمیدونستم این کار بهمن به نفعم یا ضررم. حالا چی جواب پریچهر رو بدم؟ هان، بگم بهمن کجاست؟ بگم این دختر میدونست شوهرت داره سرتو کلاه میذاره و چیزی نگفت؟ حس کردم از شدت ترس و اضطراب قلب منم داره از کار میفته. تو رو خدا بهش نگو حمیده بانو. مطمئنم دوباره دیوونه میشه. من گیج و گنگ بودم که بهمن اومد سراغم. اصلا نفهمیدم چی شد. حتی صبحم که از خواب پا شدم خیال کردم خواب بوده همش. با صدای فریاد پریچهر که حمیده رو صدا میزد تا میز ناهار رو حاضر کنه عین فنر از جا پرید و پسم زد. یا خدا خودش بهمون رحم کنه. تو برو هیچی هم نگو، خودم درستش میکنم. فقط دعا کن تا شب بهمن برگرده. اون لحظه اونقدر ترسیده بودم که راستی از خدا خواستم بهمن قبادگدا رو پیدا نکنه و شب نشده برگرده امارت. اصلا دیگه یادم رفته بود که بهمن واسه خاطر من و آیندم این کارو کرده. سر میز نهار که نشستیم جای خالی بهمن بیشتر از هر وقت دیگه‌ای تو چشم بود. با اینکه این اواخر خیلی کم پیش میومد تو خونه و سر میز غذا ببینمش، ولی نبودنشون روز حالمو خراب میکرد. ترس داشتم و انگار پریچهر ترسمو حس کرده بود که نگاهش چند لحظه یه بار میخ صورتم میشد. حمیده، پس بهمن کجا موند؟ مگه دیشب بهش خبر ندادی امروز مهمون دارم؟ لرزش دست حمیده رو موقع گذاشتن دیس پلو وسط میز حس کردم و مطمئن بودم این لرزش از چشم پریچهرم دور نمیمونه. بله خانم، بهشون گفتم، ولی همین چند لحظه پیش از دفترشون تماس گرفتن و گفتن یه مورد ضروری پیش اومده. ممکنه دیر برسن. شما خودتون کارا رو انجام بدین. هول زده یه لیوان آب ریختم و یه نفس تمومش رو سر کشیدم تا شاید حرارتم فروکش کنه و صورتم کمتر گر بگیره. سعی می‌کردم نگاه از صورت کنجکاو و شکاک پریچهر بدوزم،
خیال میکردم به محض اینکه چشمم به چشمش بیفته دستم رو میشه. واسه همین به شکل مسخره و غیر قابل باوری سرمو گرم غذا کشیدم واسه خودم کردم. مهم نیست. جناب بصیرت، خودمون که میتونیم کار رو انجام بدیم. نه. ناخواسته دست از غذا خوردن کشیدم و تمام وجودم گوش شد واسه شنیدن صدای بصیرت. خب آره. ولی اگه اونم بود بهتر میشد. احساس میکنم نبودنش از سر عمدو به خاطر سنگ انداختن پیش پای ماست. یه قاشق پلوی خالی فرو کردم توی دهنم و فوری قاشق انداختم توی بشقاب تا لرزش دستم دیده نشه. نه، اون میدونه که بوده نبودش هیچ فرقی نداره. بعید میدونم خطایی کنه. بهتره بعد از شام برگه ها رو بیاری امضا کنی. جای امضای بهمنم که میدونی چی کار کنی. لغمه پری توی گلوم و افتادم به سرفه. من بلد نبودم به تنهایی با پریچهر بجنگم. خیلی مسخره بود که بهمن دل خوش کرده بود به حمیده‌ای که مطمئن بودم واسه موندن من توی اون عمارت هر کاری میکرد. همونجور که سرفه میکردم لیوان آبی رو که بصیرت سمتم دراز کرده بود و گرفتم و یه غلو پسش خورده. خوبی؟ سر تکون دادم که یعنی خوبم. چهره مرموز عجیبی داشت. سر تاسه کمو با صورتی گرد که از شدت صافی پوستش برق میزد. ازش میترسیدم. اصلا اون شب همه چیز به شکل عجیبی رنگ و بوی وحشت داشت. حتی ماهی درسته‌ای که حمید از شکم پارش کرده بود و پخته بود و من حس می‌کردم با نگاه مایوسش سعی داره چیزی رو بهم بفهمونه. جز همون یه لقمه پلوی خالی چیزی نخوردم و تمام مدت عین یه بچه بی‌کس و کار سر به زیر انداخته و نشسته بودم روی صندلیم. کسی هم توجهی به غذا نخوردنم نکرد. حتی حمیده که چندین بار وارد اتاق غذاخوری شد و دستورات پریچهر رو اجرا کرد. خب جناب بصیرت، حاضرید بریم؟ چشم از بشقاب دست نخورده خودم گرفتم و چرخوندم روی میز. حالا دیگه هیچ نشونی از اون ماهی درشته توی دیستم مونده بود و میشد تیغه سالمش رو توی بشقاب بصیرت دید. بله پریچهر خانم، من در خدمتم. پریچهر دور دهنش رو که حسابی تمیز و بی‌عیب بود با دستمال نخی پاک کرد و صندلیشو پس زد. پاشو شربت جان، بریم مهمون خونه. بهمن چرا خیال میکرد من توان نآوردن روی حرف پریچهر رو دارم. تموم جونم وحشت شده بود. وحشت اتفاقات شومی که با قلبم حسشون کرده بودم.